بسم الله الرحمن الرحیم. وقت همه بخیر. خوشحال هستم که در خدمت شما عزیزان قرار دارم. البته پیش از شروع حرفای خود میخوایم ایره بگویم که ایستادن ما در مقابل شما که در رابطه به قوه مقننه صحبت میکنم، نه از راه گذر بحث اکادمیک بلکه از راه گذر تجربه عملی است که ما به دست آوردیم. یعنی قطعا ما در جایگاه اکادمیک و علمی قرار ندارم که بتانم در چنین مباحث صحبت بکنم. جایگاه قوه مقننه و ساختار دولت افغانستان میتونه متخصصین این رشته در موردش بیشتر توضیح بدن که کارآمد باشه برای کسانی که مثل شما. اما آنچه قرار است ما در موردش صحبت کنم صرفاً تجربه های عملی است که در مدت نزدیک به 5 سال از نشانی نمایندگی مردم کسب کردیم و بسیار بجاست که حالا که ما در پایان کار قرار داریم این تجربه ها را با همه کم و کاستی هایی که بوده، با آنچه که دیدیم به نسل هم نسلان خود منتقل بکنیم و درباره که با چه مشکلات دست و پنجه نرم کردیم، آیا دستاوردی وجود داشته و آینده را چگونه میبینیم و انتخابات بعدی اگر برگزار میشه چگونه خواهد بود، در این رابطه صحبت میکنیم. اما طوری که همه میفهمند پارلمان برای اولین بار در افغانستان مثل دیگه تحولات کلان در عرصه نظامداری و قانون مداری و بحث‌های نوین در زمان شاه امان الله برای اولین بار این پدیده در افغانستان آمده، اما به گونه رسمی پارلمان در زمان نادرشاه رسما افتتاح شده که سال 1311 است. ما در پارلمان در افغانستان پارلمان تا سال 1343 که تدوین قانون اساسی در زمان ظاهرشاه است به گونه سمبولیک داریم. یعنی صرفاً چون بحث تفکیک قوا مطرح بوده پارلمان در افغانستان هم به وجود آمده، اما به شکلی بوده که نماینده ها انتخابی نبوده، اینا انتصابی بودن و بیشتر یک نقش سمبولیک داشته. اما در زمان ظاهرشاه یک مقدار مسئله جدی‌تر میشه و این زمانی است که احزاب سیاسی فعالتر شدن در درون کشور و آرام آرام جای پا پیدا کردن در پارلمان که حرف بر گفتن داشته باشند و از همینجا یک مقدار نقش پارلمان جدی‌تر میشه. اما بعداً باز این تسلسل ادامه پیدا نمیکنه نسبت به تحولات سیاسی که در افغانستان به وجود آمد و دوره نوین که پس از کنفرانس بن افغانستان شکل میگیره. یکی از اولویت بندی هایی که در رأس کار حکومت قرار میگیره پس از تصویب قانون اساسی داشتن یک پارلمان است و مقدماتش چیده شد تا اینکه پارلمان داشته باشیم. از هر نگاه این پارلمان متفاوت از تجربه های قبلی است که در افغانستان وجود داشته، به معنی که برای اولین بار مردم حق شرکت در انتخابات به گونه سراسری را، البته در دور اول انتخابات مشکلات برای رفتن به پای صندوق رای تا دور دوم انتخابات بسیار کمتر بوده. مردم فرصت داشتند برن به پای صندوق های رای و نمایندگانشان را انتخاب بکنند. در این جای کار وقتی نماینده ها از جانب مردم انتخاب میشن، یک چیزی که یکی از مشکلاتی که وجود داشت است که سطح آگاهی مردم برای شرکت در انتخابات در حد نبود که مردم میفهمیدن حق رایشانه و این امتیازی که در یک نظام منتخب برشان داده میشه. بنابراین میزان مشارکت مردم پایین بوده. به او دلیل پارلمان بیشتر در انحصار کسانی گذاشته شد که رهبران سیاسی قبلی در ساختارهای متعدد در افغانستان بودند که وقتی از همه نهادها جا خالی کرده بودند
به پارلمان تجمع کردند. ما پارلمان های پس از کنفرانس بن در افغانستان را در 4 اعضا و افرادش دسته‌بندی کردیم نسبت به تجارب عملی که داشتیم و خدمت شما ایرا به گونه ارائه خواهد کردم. ترکیب پارلمان افغانستان به صورت کلی در 4 کاتگوری یا 4 دسته خلاصه شده. افرادی که پولهای بسیار کلان پس از کنفرانس بن در اختیارشان قرار گرفت یا از راه قراردادهای که توسط نیروهای بین المللی بود یا تجارت‌های سیاسی و یا هم مسائل دیگه، اینا با دور ماندن از قدرت باید برای همه باج میدادن. اگر در ولایت بود به والی، به فرمانده امنیه، به ولسوال، برای همه باید باج میدادن. بنابراین بهترین راهش ایره دیدن که خود را در ساختار نظام جا بدن و هیچ گزینه بهتر از این نبود که اینا در انتخابات شرکت کنن. با پول کلانی هم که دارن، راه پارلمان برشان باز بود که دهن کسانی که از اینا امتیاز میطلبید و پولشان میگرفت بسته بکنن. بنابراین وقتی در موقف پارلمان قرار گرفتن، به صورت طبیعی قماندان امنیه و والی تحت شعاعشان آمد و پس از این کسی از اینا امتیاز گرفتن نتانست. دسته دوم کسایی است که یا رهبر بودن یا رهبرزاده هستند و یا در دسترخوان و در اطراف رهبرها کلان شدند. از ویژگی های اینا است که همیشه وقتی در جای میرن، جماعت های بزرگ با تعداد از افراد مسلح، با همین چیزایی که در جامعه ما به نام تجملگرایی یاد میشه، داشتن محافظین مسلح، موتر زری و یک کارتی که حق رفتن و ورود به ارگ ریاست جمهوری داشته باشین، دیدار با رئیس جمهور، ادای نماز جمعه در ارگ ریاست جمهوری، اینا با آمدن در پارلمان تصورشانی بود که وقتی DDR صورت گرفته و در مرحله دیگه PRR هم شده، اصطلاحاتی که پس از کنفرانس بن به وجود آمد که DDR خل سلاح افراد مسلح غیر قانونی و PRR هم اصلاحات اداری، اینا از هر دوی فیلتر از حکومت رانده شدند و در ساختار نظام دیگر جا نداشتند. بنابراین حرف تازه برای گفتن برای افرادی که در جماعتشان است نداشتند. وقتی به محلاتشان مراجعه میکردن دیگه هیچ مبنایی وجود نداشت که با او همه شان و فر بتانند دوباره برای. بنابراین باید یک مبنا و یک پوشش قانونی برش می داشت که دوباره وقتی به مردم مراجعه میکنه نشان بده که هنوز اون آدم مقتدری است که قبلا بوده، هرچند این صرفا در یک نمایش بوده، چون از لحاظ عملی اینا اون چیزها را از دست داده بودن. این دسته دوم برای داشتن این امتیاز به پارلمان. دسته سوم کسانی بودند که پولهای کلانی را در کمپاین‌های انتخاباتی مصرف کردند و این سوال بسیار کلانی در برابر کارکرد پارلمان هم امروز که قرار داره از امی دسته است. مثلا در انتخابات تا چند میلیون پول به مصرف رسیده و کسی میخواسته نماینده مردم شود. چرا این همه مصرف برای نمایندگی از مردم؟ اگر هدف از نمایندگی از مردم خدمت به مردم است، کسی برای این که مزدور در جای بگیرنش فکر نمی کنم نیاز بری داشته باشه که پول باید مصرف کنه، مگر این که انگیزه دیگه در پشت این مسئله وجود داشته باشه که او باعث شود که اینا را تشویق بکنه برای مصرف پولهای کلان و یکی از انگیزه هایش چند برابر ساختن امو سرمایه است که در او به مصرف رسید. و امروز اگر بحث‌های در رابطه با فساد در پارلمان، آبروریزی هایی که همه شاهدش هستند مطرح میشه، یک بخش کلانش ناشی از این مسئله است. دسته چهارم کسانی است که البته شمارش اندک ولی نه پول داشته که بخواه او را به نحو یک پوشش قانونی بده، نه رهبر بوده، نه در دسترخوان کسی کلان شده که رهبر باشه و نه هم در کمپاینش پول مصرف کرده. این دسته میتونست برای پارلمان مؤثر باشه در صورتی که شمارشان بیشتر می بود، ولی متاسفانه چون شمار اندک است و در نظام‌های دموکراتیک یکی از اصولش است که شما به اکثریت باید تابع باشین. بنابراین این تعداد که محدود هستند ولی جدای از این سه کاتگوری دیگه است، هرچند از لحاظ تعریفشان
بهتر است نسبت به دیگرها، اما مؤثر و تاثیرگذار واقع نشده، برای که شمار اندک است و هر چیز شما در پارلمان بر رأیگیری ضرورت دارید و در هر رأیگیری برنده اکثریت است نه اقلیت. تا اینجای کار تشریح اوضاع درون پارلمان که واقعیت درونی پارلمان ما چی بوده. اما اینکه پارلمان کارکردش در عرصه‌های قانونگذاری و نظارت به عملکرد حکومت مشخص میشه. در عرصه قانونگذاری چون ما کشور نه پس از بحران که در حال بحران بودیم و بسیار موارد است که ما قوانین نداشتیم و ضرورت بود که جامعه باید مزین شود با داشتن چون قوانین، دستاورد در پارلمان وجود داره و بدون شکی دستاورد وجود داره. ما قوانین زیادی داریم که در پارلمان در همین 2 دور تصویب شده که یک واقعیت این کار ناپذیر است. اما در بخش نظارت به عملکرد حکومت پارلمان بسیار ضعیف عمل کرده و ضعف عملکرد در حدی بوده که گاهی زمینگیر شده. چند تا عامل وجود داره. یکی از عوامل بسیار عمده و تاثیرگذارشی بوده که حکومت تلاش کرده که یک پارلمان مقتدر نداشته باشیم و راه‌های تطمیع را برش باز گذاشته که بتونه نماینده ها را به نحو تطمیع بکنه که یک پارلمان جدی و پرسشگر، یک حکومت پاسخگو را به وجود میاره. بنان حکومت آمادگی های ایره که در برابر هر سوال پارلمان پاسخ داشته باشه نداشته. به همین دلیل وقت زیادشه و انرژی زیادشه حکومت افغانستان دری سپری کرد که چگونه پارلمان را زمینگیر کنه. من به این باور هستم که اگر این وقت و این فرصت در جاهای دیگه به مصرف میرسید میتونست به نفع مردم افغانستان باشه، ولی متاسفانه حکومت با دیدگاه بسیار تنگی که داشت خواست پارلمان به انزوا و با حاشیه بکشه و کارش به جایی کشید که متاسفانه پارلمان روز تا روز جایگاهش و نقشش در عملکرد نظارتیش از دست داد و اعتمادی که لازم بود که باید در نزد مردم می داشت و اعتمادم از دست داد. عامل دیگه که بسیار تاثیرگذار است، ما در قانون انتخابات افغانستان پیش از این برای نماینده مجلس مدرک تحصیلی و یا تحصیل را شرط نداشتیم. حتی داشتن مدرک صنف 12 هم شرط نبوده و یک تناقض بسیار کلان در یک خلای کلان در عرصه قانونگذاری در افغانستان بود که برای عضو شورای ولایتی این محدوده در نظر است، برای اعضایی که تا سطح مثلا رئیس هم باشه، مدیر باشه در نظر است، ولی برای کسی که در یک نهاد قانونگذار میآید برای اینا این در نظر گرفته نشده بود. مثلی که برای کسی که شما کاغذ و قلم میتین که چیزی بنویسه این سواد نداشته باشه، ولی برای کسی که باید ایره بخونه او سواد داشته باشه. اگر این بزرگوار چیزی نوشته نکنه او چی را بخونه؟ بنابراین یکی از دستاوردهای خوبی که هرچند نیم بند نه او چیزی که درخواست مردم بود و ما میخواستیم در پارلمان که به وجود به نتونستیم تا او جای کار، ولی در یک معامله 50-50 تفاهم به گونه شد در قانون جدید انتخابات که باید نماینده مجلس دارای مدرک تحصیلی لیسانس و یا داشتن تجربه یک دور مجلس باشه. چرا دور مجلس قید شد؟ به دلیل از اینکه این یک نوعی از رشوت سیاسی برای کسایی بود که کارت سرخ و یا سبز در اختیارشان داشتند. اگر شما پافشاری میکردین برای اینکه حتما باید مدرک تحصیلی و نه تجربه کاری، کسانی که تصمیم گیرنده هستند یک بخش کلانش منافع خود در خطر میدید و هیچ کس بر ضد منافعش کارت بلند نمیکنه. بنابراین در یک تعامل یک گام به پیش گذاشته شد که این بار انشاءالله اگر انتخابات در کار باشه و انتخابات صورت بگیره ما میتونیم یک مقدار خوشبین باشیم که اگر حلقه درون پارلمان بتونه به هر شکل ممکن خود حفظ بکنه، ولی از ورود افراد غیر مؤثر و ناکارآمد در درون پارلمان از بیرون جلوگیری شده که یعنی این شمار که قطعا در انتخابات یک مقدار کلانش هم شاید کرسیاشان از دست بدن،
ولی کسانی که کرسی ها را حفظ بکنه شاید این امتیاز را داشته باشه، ولی از ورود افراد ناکارآمد دیگه که با این بهانه بتونه قدرت در اختیار داشته باشه دیگه جلوگیری میشه. به این دلیل ما خوشبین هستیم که این یک دستاورد خوب بوده. اما مثل پارلمان هم اساره از واقعیت‌های عینی جامعه است که ما در او زندگی میکنیم. اختلافات قومی وجود داره، مسائل زبانی وجود داره. یکی از ناکارآمدی‌های بسیار کلان در پارلمان بحث قانون تحصیلات عالی است. ما یک بخش کلان جامعه ما به این قانون نیاز بسیار ضروری داره، ولی پارلمان نمیتونه اونمو صفبندی ها را بشکنانه و از این عبور بکنه و این هم یک چیز بسیار غیر قابل انتظار نیست. یکی از واقعیت های عینی است که امروز ما با او مواجه هستیم. وقتی این بحث در پارلمان بلند میشه، یعنی این قانون، یک اصطلاح بسیار عامیانه در افغانستان داریم که سنگک شده میگه. 2 دور از در پارلمان مانده و قادر نیست پارلمان که حالا در اول سرطان کارش پایان پیدا میکنه این قانون از اینجا عبور بکنه. هرچند ما عین مشکل را در قانون انتخابات داشتیم، داشتن امتیاز 10 کرسی بر نمایندگان برادران کوچی یک بحث کلان بود در پارلمان. بسیاری ها موافق با چنین امتیاز نبودند، ولی در یک تفاهم کلان این مسئله حل شد. ولی ما امیدوار بودیم که بتانیم در همچنین در مسئله قانون تحصیلات عالی هم یک تفاهم کلانتر صورت بگیره که ازش عبور بکنیم، ولی متاسفانه تا هنوز این قانون هنوز در دهلیزهای مجلس پایین و بالا میشه و نتونسته در دستور کار مجلس قرار بگیره. کار مجلس نمایندگان که هرچند پارلمان افغانستان دارای 2 اتاق است که در مجموع این 2 اتاق به عنوان شورای ملی یاد میشه که مشران و جرگه یا مجلس سنا و مجلس نمایندگان یا ولسی جرگه هر دوشان در لفظ کلانتر شورای ملی خطاب میشه و ما بیشتر در مورد ولسی جرگه یا مجلس نمایندگان صحبت میکنم. میکانیزم کار طور است که در ابتدا وقتی نماینده ها میرن، ما در نظر گرفتن برای که چطور بتونه پارلمان کارآمد باشه و یا مؤثر باشه، یعنی هر روز که ممکن نیست بحث جریان داشته باشه، پارلمان به کمیسیون های 18 گانه تقسیم شده و اصول وظایف داخلی میگه که اصول وظایف داخلی یعنی باید هر چیز توضیح بدیم برای که در مورد هر چیز صحبت میشه. اصول وظایف داخلی اما اصول نامه‌ای است که توسط خود مجلس به تصویب رسیده و در او چگونگی کار کرده یا کارشیوه کار پارلمان است که برای هر چیز حد و مرزش تعیین شده. در این اصول گفته میشه که کسانی که و یا هم تحصیل در رشته خاص دارن در کمیسیون های 18 گانه جایشان پیدا میکنن، میتونن در کمیسیون ها برن. متاسفانه تقسیم بندی ها در کمیسیون ها هم اونطوری که شاید و باید نیست. ما کمیسیون هایی داریم که تا 30 نفر عضو داره، ولی کمیسیونی داریم که 10 نفر عضو هم نداره. دلایلش هم بسیار روشن است. کمیسیون های هستند که سر و کارشان بیشتر با وزراست، یعنی کمیسیون امنیت داخلی، کمیسیون روابط بین الملل، کمیسیون امور دفاعی، کمیسیون مواصلات و مخابرات. اینها از کمیسیون هایی هستند که در ایته صلاحیتشان چندین وزارتخانه داده شده و در اختیار داشتن چندین وزارتخانه به نحو زمانی سوء استفاده هم ازش صورت میگیره. مثلا رئیس کمیسیون، معاون کمیسیون، منشی، اعضای کمیسیون احساس میکنه که وقتی شما عضو می کمیسیون هستین به گونه اختصاصی دسترسی به قید و شرط برای وزرا دارین و این یکی از ابزارهای فشار شده برای حکومت که هر کی تانسته از این منفذ وارد شوه و حکومت فشار بده. این کمیسیون یکی از ضعف‌های کلانی بود که این متاسفانه این کمیسیون ها نتانست به گونه‌ای که در قانون تعریف شده مسلکی و یا حداقل بر اساس تجربه کاری افراد می‌رفتند. ما بحثایی که در مورد فساد در مجلس گفته میشه حتی در همین کمیسیون ها هم در انتخاباتش داریم و متاسفانه این سایه بر مجلس سنگینی میکنه. در کمیسیون ها کارشان عمدتاً فشرده سازی کار است و پخته کردن قوانین
وقتی قانونی از جانب حکومت پیشنهاد میشه، ابتدا به رئیس مجلس سپرده میشه، رئیس مجلس این قانون را به کمیسیون های هجدهگانه میفرسته. کمیسیون های هجدهگانه در بحث های داخلی خودشان این قانون را رویش بحث میکنن، نقطه نظرات اختلافی و یا موافقتشان میفرستن به کمیسیونی که مربوطش میشه این کار. مثل اگر قانون مربوط به روابط بین الملل میشه، کمیسیون روابط بین الملل روش کار میکنه. وقتی دوباره نظریات واحد توحید میشه در کمیسیون مشترک که همه اعضای کمیسیون ها یک نفر حق دارن اونجا شرکت کنن و بحث ها جریان پیدا بکنه، هر کی به نمایندگی از کمیسیونش بیاید و استدلال هایی را که مطرح بحث است و استدلال هایی که موافق یا مخالف اینا را مطرح میکنن، در جمع‌بندی کمیسیون مشترک در نتیجه این بحث ها دو دیدگاه موافق و مخالف گرفته میشه و این دو دیدگاه بر اساس نظریات موافق و مخالف در آجندای یا دستور کار مجلس قرار داده میشه که دستور کار مجلس یا آجنداها را کمیته رؤسا تعیین میکنن. پس از تعیین کمیته رؤسا روز برای تصویب قانون مشخص میشه که فرستاده میشه این قانون به صدر مجلس به آجندا و مورد بحث قرار میگیره. چگونگی بحث طوری است که کسانی که موافق و مخالف هستند فرصت داده میشه که چند نفر از موافقین و چند نفر از مخالفین صحبت بکنن و این قانون بر رأی گذاشته شود و پس از رأی گیری هر کی رأی بیشتر را گرفت قانون تصویب میشه. این یک شیوه کار تصویب قوانین است که دوباره فرستاده میشه بعداً به مشران و جرگه یا مجلس سنا و اگر مخالفتی در مجلس سنا وجود نداشت فرستاده میشه برای پس از تصویب اینا فرستاده میشه برای رئیس جمهور و توشیح رئیس جمهور میگیره و این روند قانون گذاری است. یکی تعریف است که ما از قانون داریم، یکی روند قانون گذاری است. چیزی که ما میگم روند قانون گذاری در افغانستان است. ولی اگر قانونی که از جانب مجلس نمایندگان به تصویب میرسه با مخالفت مجلس سنا مواجه شود چی میشه؟ مطابق مواد قانون اساسی افغانستان کمیته مشترک از هر دو مجلس تشکیل میشه و این کمیته مشترک دوباره می نشینن و روی قانون بحث میکنن. در صورتی که دیدگاه های هر طرف برنده شود میتونه این قانون توسط کمیته مشترک اعلان شود که اختلافات رفع شد و قانون تصویب شده است و میتونه به توشیح رئیس جمهور بره. ولی اگر مجلس سنا مخالفت کنه با مصوبه شورای مجلس نمایندگان، این قانون دوباره رجعت میکنه به مجلس نمایندگان و مجلس نمایندگان صلاحیت داره که با 2/3 کل اعضا این را تصویب بکنه و پس از تصویب 2/3 کل اعضا مصوبه توشیح شده پنداشته میشه و حتی دیگر لازم به توشیح رئیس جمهور هم نیست. این کوتاه در بعد قانونگذاری و نظارت به عملکرد حکومت. بخش نمایندگی از مردم. یک نماینده مردم در دو بعد کارکردش مورد بررسی است برای مردم که چیزی که بیشتر گفتم نکاتی است که بیشتر برمیگرده به مسائل جمعی. داشتن قانون، نظارت از عملکرد حکومت به گونه فردی ممکن نیست. شما در تصامیم کلان باید شرکت کنین که نتیجه از این مسئله بگیرین. اما در بعد نمایندگی مردم به گونه فردی چه باید کرد و چه کاری یک نماینده میتونه که انتظارات مردم برآورده بسازد؟ خب طبیعی است هر کی از آدرسی که آمده خود پاسخگو در برابر همون آدرس میدن. یعنی اگر کارکرد یک نماینده مجلس در بعد فردی و یا داخلی و تنهاییش هم بررسی میشه، باید او 4 کاتگوری اولی را که گفتیم در نظر داشته باشین، برای که کسی که با زور و با پول به قدرت رسیده برای کسی هم پاسخگو نیست. اما اگر نماینده بر اساس اراده و رأی مردم به قدرت رسیده، خود را در برابر رأی مردم و اراده مردم مسئول میداند. متاسفانه یک برداشت عامی که در پارلمان وجود داره که امیدوار هستیم که با گذشت هر روز و با گذشت هر انتخابات مثل هر پدیده نو دیگه تغییرات درش به وجود بیاید. پارلمان تبدیل شده به مرکز تشریفات و تجملات و تجملگرایی محض در درون پارلمان
باعث شده که او چیزی که عنوان داده میشه به نام خانه ملت یک چیز تافته جدا بافته از متن ملت باشه. مثلا یک نماینده مردم باید امتیازات داشتن محافظین مسلح، امتیاز داشتن سکرتر و رئیس دفتر و موتر شیشه سیاه و زره و این مسائل را داشته باشه. این نکاتی بوده که بسیار تاثیرگذار است برای که میشه سبک سنگین کرد کار نماینده را در بود فردیش. ما وقتی به پارلمان رفتیم برای اولین کاری کردیم، پیشتر همونطور که گفتن، برای که ما امروز را در نظر داشتیم و میفهمیدیم که اول سرطان سال 5 یک روز آمدنی است. به همین دلیل بود که وقتی داخل پارلمان رفتیم با مشکلات زیادی که مواجه بودیم. یکی از مشکلاتی بود که ما برای خود هیچ جای پیدا نمی‌کردیم که در کدام قالب جور بیم. بنابراین خواستیم که حداقل در برابر ملت و مردم شفاف باشیم و اولین کاری که احساس کردیم با عنوان ما هرچند بارها گفتیم در هر جای که بسیاریا به شکل از آدرس های گروگانگیری میکنن که مثلا نماینده جهاد، نماینده مقاومت، نماینده زنان، نماینده جوانان. ما در هیچ جای، در هیچ پوستر انتخاباتی ما کسی هیچ نوع شعار نمیبینه. اگر ما جوان هستم و جوانگرا هستم بحث جداست، ولی اگر ما آمدیم و شعار بتیم که تنها رأی ما باید از آدرس جوانا باشه، این در هیچ جای نگفتیم. تمام ویدیوهای مبارزات انتخاباتی هم نزد ما وجود داره که ما صرفا خواستیم نماینده مردم افغانستان باشیم از هر قشری که باشه و من موافق با گروگانگیری مردم افغانستان از نشانی ها و آدرس های مختلف نیستم. یعنی اگر من نماینده مردم هستم مطابق قانون اساسی در خدمت مردم افغانستان هستم و این مردم متعلق به همه است و از همه اقشار است، همه سنین است. به او دلیل ما صرفا چیزی که میتونست ما را بسیار زیر فشار بگیره است که از لحاظ نسلی ما به نسل نو متعلق بودم، از لحاظ سنی، و ضرورت زمانی بود که ما یک مقدار کار متفاوتی انجام میدادیم که بالاخره روشن میشد که اینمی نسل متعلق با اینی گرایشات نیست. اولین کار کردیم همین دارایی خود را ثبت کردیم و در او روشن گفتیم که چی داریم و چی نداریم. حتی همون خانه‌ای که زندگی میکنیم خانه پدری است که یک اتاقش شاید به اساس همون فرهنگ حاکم که در جامعه است و فرهنگ اسلامی به گونه میراث اگر یک اتاقش به ما باشه، که محافظ نداریم، کدام بلند منزل نداریم، پول شخصی نداریم. اینا را همیشه رفتیم و ثبت کردیم. حتی برای ما برای روز اول وقتی رفتیم برای ثبت، رئیس کمیسیونی که مکلف بود برای ثبت دارایی ها گفت که این برای شما نیست و تنها وزرا، معاونین رئیس جمهور و رئیس جمهور باید این کار بکنن. مطابق قانون چون این چیز نوشته است. ولی ما گفتیم که ما این را نیاوردیم که به شما حساب دهی کنیم، ما آمدیم که برای مردم حساب بدیم. برای که یک روزی از این کرسی بیرون آمده نیستیم، باید برای مردم حساب دهی بکنیم. وقتی او را ثبت دولت کردیم، دوباره در روزنامه ماندگار که شماره‌اش هم دقیق ما در صفحه فیسبوک ما ماندیم منتشر کردیم و در اختیار مردم قرار دادیم که مردم دقیق بدانن از اینکه اینمی آدم وقتی وارد پارلمان شده چی داشته و زمانی که بیرون از پارلمان میشه چی می داشته باشه. و این سوال بسیار مهم است، برای که حفظ شفافیت در رابطه دولت و ملت بسیار مهم است. یکی از دلایلی که حکومت و دولت و نظام ما فاصله بسیار کلان بین ملت و دولت به وجود آمده است که دخل و خرج نماینده خود، دخل خرج رئیس خود، دخل خرج وزیر خود مردم نمیدانه پول از کجا دریافت کرده، این پولهای باد آورده. کسی اولین انتظاری که از شما به عنوان یک نماینده مردم وقتی به قدرت میرسین مردم داره است که البته در سطح عام بعضی ها که شما زندگی خصوصی تان تغییر کنه. یک فرهنگ رایج در جامعه ما است که میگه اگر برای خود چیز نتانستی تو برای ما چی میتونی. خدا شاهد است که ما بارها میره شنیدیم که وقتی برای خود یک زندگی خوب جور کردن نتانستی از امکانات پارلمان، تو با مردم چی کده میتونی. و این ذهنیت باید ما تغییر بدیم. و ما تعهد من به مردم همی بود که اگر در پایان کار ما هیچ کاری کرده نتانیم
یک کرسی پارلمان شفاف پاک دوباره براتان تسلیم میکنیم و نمیگذاریم که این کرسی را یک کسی از نام و آدرس نمایندگی از مردم بگیره و بر سرش تجارت بکنه. یعنی اگر هیچ دستاورد دیگه هم نداشته باشیم در 5 سال کاری، امی کرسی را از آدرس و نشانی مردم افغانستان دوباره پاک و شفاف در اختیار مردم قرار میتیم و هر لحظه برای حسابدهی در برابر ملت حاضر هستیم. و یک تعهد اصلی بود که من میدانم که یک نسل در پشتش ایستاده است و رنج کلانی را که ما دیدیم است که کسانی که از نشانی و آدرس مردم آمدن متاسفانه بر سر مردم معامله کردند، با رأی مردم معامله کردند، با آرمان‌های مردم معامله کردند و سرنوشت به جای رسید که امروز هیچ کس علاقه به نهادهای انتخابی نداره. اگر شما با انتخابات آینده که علمیان در رابطه با او صحبت میکنیم نگاه کنین، بیم کلان وجود داره است که اگر فردا صندوق گذاشته شود کسی دیگر اراده و تمایل بر رفتن به پای صندوق رأی نداره، برای که من رأی بتم که فردا کسی چی شود، از رأی ما بالای ما دوباره قدرتش به نمایش بگذاره و بالای ما ظلم بکنه. یکی از آرمان‌ها و اهداف اساسی ما همی بود که در راه شفافیت که چهره ما را هم در درون و هم در بیرون بسیار مخدوش کرده بود و هم دنیا را بی باور کرده بود و هم مردم افغانستان در این راستا کار بکنیم، از موتر شخصی یا موتر که ما را به شکل خاص بسازن نسبت به افراد عادی جامعه استفاده نکردیم. و این پارلمان با تاکسی رفت آمد میکنیم. هرچند مرا بارها نماینده های مجلس میگه که بچه هستی و نمیفهمی که چه قسم از این قدرتت استفاده بکنی، ولی من این کار نه از نفهمی خوب میفهمم، ولی با یک انگیزه و با یک آرمان و ارزشی که نزد ما داره است که یکی از اساساتی که نزد ما وجود داره است که ما باید این طلسم که در مجلس به وجود آمده که مجلس برای تجمل، برای تشریفات، این باید بشکنانیم و من امیدوار هستم که توانسته باشیم کاری حداقلی در این راستا کرده باشیم. حال در رابطه با این که چه دستاوردهایی در بود میتونستیم داشته باشیم که با عنوان یک نماینده مردم در بود فردیش، یک آدرسی که ما داریم آدرس جوان است. چون سنن جوان هستیم به صورت عام جوان ها زیاد مراجعه میکنن و به خصوص مشکلات کلان جامعه ما هم متاسفانه جوان ها را متاثر میسازه، به خصوص مسائل کانکور که همه ساله دست به گریبان هستیم. حکومت هیچ نوع تمایلی برای یک راه حل دائمی یافتن برای زی نبوده و نداره، چون خود کانکور تبدیل به یک امتیازگیری شده و بعضی از این استفاده میکنن. بنابراین وقتی امتحان کانکور میشه یک خیلی کلانی از محصلین پشت درهای پارلمان میاد. همیشه در اختیارشان بودیم و تا حد توان کوشش کردیم که کاری که از دست ما برمیآید بکنیم. این کار نه در عرصه دخالت در امور حکومت بوده، ولی در عرصه ای که ما به فضل مرحمت پروردگار چون زمینه برای مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی هم به وجود آمده و ما جا داره که سپاسگزاری بکنم از مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی که این همکاری را میکنن و ما سالانه چند صد نفر را تانستیم به شکل رایگان در این مؤسسات شامل بکنیم که حداقل پیش وجدان خود راحت تر باشیم که آینده نمی مملکت همی جوان ها ضمانت میکنه. اگر این نسل سرگردان باشه، اگر این نسل با آرمان هایی که داره نرسه، آینده افغانستان به شدت تهدید میکنه و حتی یک ابزار بسیار خوب برای سربازگیری بر دشمنای مردم افغانستان هستند. بیشتر توجه ما در عرصه تحصیلات عالی بوده. من یکی از نماینده هایی هستم که نمیگم تنها نماینده، شاید کسان دیگه باشه، من خبر ندارم، به هیچ عنوان به هیچ وزارتخانه مراجعه نکردیم. مراجعه به معنایی که ورق و کاغذ گرفته، چون بر اساس همون تسلسلی که نظام بر ما در نظر گرفته یک پست سکرتریات داریم که وظیفه او همیست که کاغذ باید ببره. اول ما با هر موکل خود در پیوخت پیش ما مراجعه میکنه، خودم امرویش مشکلش حل میکنم. اگر مراجعه قانونی باشه تا آخر امرویش ایستاده هستیم، امرویش پیش میریم، ولی اگر خلاف قانون باشه
و بگویم که بر من رای داده و کسی دیگه تشویق کرده رای داده، در همونجا امرایش حساب پاک میکنیم و کارش پیش نمیبریم. به این دلیل من فکر میکنم که حفظ جایگاه مجلس بسیار مهم بود که چطور بتانیم این جایگاه را حفظ بکنیم. خوب است. من فرصت من خودم هم علاقه‌مند نیستم که البته پرسشی که دادنی در رابطه با است که باید سوال شود. من میفهم که اگر همین سخنرانی دو رم باشه باز بعد از 10 دقیقه دیگه برای آدم بسیار سخت تمام میشه. من منتظر این بودم که همین رابطه دو سویه شود، چرا که رابطه یک نماینده مجلس همیشه تنها گفتن نیز باید بشنوه و یکی از زمینهای خوبی که فعلا به وجود آمده برای ما همین فیسبوک است و هر زمانی که ما یک گپ در پارلمان میزنم به فیسبوک میمانم و دوباره من همین کامنت ها را میخوانم. من میگم که در این وقتی که ما هستیم چقدر یک مشاور مفت و رایگان، اگر یک کس پیش رویش بیایی و بگویی که مرا یک چند کلمه بعد ما بگو که من چی بدی دارم، میگه بهترین آدم است، هیچ ضعفی در وجودت نیست. ولی اگر خانه رفت باز از پشت یک اکانت فیک نوشته میکنه برادر می گپی که زدی گپ درست نبوده و این بسیار کمک میکنه. و شخصا به عنوان یک نماینده مجلس از ایجاد این رابطه دو سویه که فیسبوک است در رفع کاستی ها و نواقصی که هر انسان داره، ما هم خالی از این نواقص نبودیم. آرمان های بسیار کلانی برای مملکت داشتیم و داریم، ولی متاسفانه همیشه نمیشه که عملی شود. ولی من این برای که چون اینا استاد شدن سوالی که داشته باشین که سوالا رو جواب بدید. فعلا با استفاده از رولم باعث یک گرداننده 3 سوال اول خودم میکنم اگر اجازه شما باشم. یک سوال خب میتونم یک سوال اول خودم کنم ببینم اگر سوالا وقت بر سوالا داشتم 2 سوال دیگرم میکنم. سوال اول من در مورد از اینکه شما خود چون یک نماینده جوان و راستی بسیار خوب تشریح هم کردین که شما خودتان از نگاه سن جوان بودین، مگر معنای زیر نداره که تنها امو اهداف جوانان در پارلمان پیش میبرین، مگر اهداف وسیع‌تر دارین. و با تشریح خود امی ترکیب اعضای پارلمان که در شما ذکر کردین که یک تعداد زیادش میبینیم که در اونجا یا داشتن پول و یا داشتن یک نفوذ در خود اجتماع یک رول بسیار اساسی و کلیدی را بازی میکنم. دیگه در اینجا فکر میکنم خدا کنه که در بین شما بعضی جوانای باشه که علاقه به این داشته باشه که روزی به طرف پارلمان همچنان انتخاب شوند. سوال من در اینجایی بود که یک جوانه که راستی در افغانستان میبینیم که ترکیب خود نفوذ ما تعداد زیادش هم قشر جوانان ما تشکیل میدن و شاید زیادتر از این جوانا به او پول کثاف دسترسی نداشته باشن و یا او شرایطی که بر بعضی از این اعضای محترم پارلمان دسترسی دارن دسترسی نداشته باشن. دیگه به نظر شما اینا چطور میتونن که امیر رقمی که شما تانستین به پارلمان انتخاب شوین، اینا به چی شیوه های میتونن از تجارب شما بیاموزن و به پارلمان شامل شون؟ تجربه آمدن ما به پارلمان البته یک بخشش برمیگرده یک واقعیت است، کاری که ما به تلویزیون کردیم که بالاخره توسط امو کار به مردم شناسانده شدیم و شاید هزاران و ما متیقن هستم که ده ها و صدها هزار جوانی است که ظرفیت های بسیار خوب، بلندتر و کلانتر نسبت به ما دارند. اما فرصتی که گاهی وقت برای آدم دست میده، یکی از فرصت هایی که در اختیار ما بود که میتونستم توسط کار خود مردم متقاعد بسازیم برای اینکه اگر در یک ساختار دولتی هم قرار بگیریم میتونیم برای مردم خدمت بکنیم. این باعث شد که رای ما به پارلمان باز شود و یک واقعیت است. ولی معنیش این نیست که تنها کسانی که در پرده تلویزیون کار میکنن میتونن وکیل شوند. مهمترین بحثی است که هر کی در هر جایگاه و در هر آدرسی که کار میکنه اگر از خود به گونه رفتار برجا بگذاره که اعتماد مردم به گونه واقعی کسب بکنه، حالا در هر بخشی که باشه میتونه این راه برش باز باشه و مردم افغانستان باورم است که تشنه کسانی هستند که متفاوت عمل بکنن، برای که مردم خسته شده از این همه گروگانگیری که در این ملت وجود داشته. یکی از مسائلی که من در پارلمان در وقتی نطاق بودم و گوینده تلویزیون بودم، همیشه وقتی یک نماینده مجلس هم فرا می‌خواندم پرسانش میکردم که چرا این همه محافظی، معترضی، زندگی با این شکلی برای یک نماینده مجلس. میگفتن که اگر فردا نماینده شدی
و این کارا را نکردی، باز ما میگیم درست است. یکی از انگیزه هایی که واقعا برای ما امی انرژی رو بخشید که ما بیایم و اینمی رفتار متفاوته از یک نشانی و آدرس متفاوت تر برای اینا نشان به تو می بود که وقتی امروز در پارلمان میاییم و متفاوت عمل میکنیم، پیش وجدان خود راحت هستیم و برای مردم خود قابل دسترس هستیم و هیچ وقت رابطه وکالت و موکل خود قطع نکردیم. شنیدن حرف‌های سخت گاهی از آدرس موکلین هم بسیار با جبین گشاده پذیرفتیم و اینی مسائل بود که بالاخره راه را بازتر کرد که فکر بکنم که اگر این زمان ما نماینده های شمار از نامزدهای جوان داشته باشیم در پارلمان، باورم است که فضا بازتر شده. یعنی ما در یک زمان خود نامزد انتخابات پارلمانی کردیم که باور برنده شدن ما در انتخابات پارلمانی نزد اعضای خانواده من وجود نداشت، چون ما وقتی از تلویزیون بیرون می شدم پشتیبانی مالی که حداقلی 35,000 افغانی لازم بود که باید ما ببرم و اونجا با نام گرانتی یا ضمانت بگذارم که اگر در صورتی برنده نمیشم دوباره برنده نمیشم به دولت داده شود و پیروز میشم برای ما داده شود، اینمی پولم ما در اختیار نداشتم و بزرگترین شناخت از لحاظ مالی را پدر و مادر ما بر ما داشت. اینمی باور در خانواده ما وجود نداشت و تا آخرین دقایق هم پدرم فکر میکرد که نمیتونی ببری. ما آمدیم و یک طلسم شکستاندیم. کابل قلب سیاست است افغانستان و همه کسانی که در این فهرست برنده شدن، شما یک نگاهی برش بندازین، حداقل ادعای رهبری داره اگر رهبرم نیست، ولی در این تو یک شرایط 650 نامزد، بخش کلانش هم پشتیبانی کلان مالی، دستهای پیدا و پنهان کشورهای خارجی، همسایه، منطقه، دنیا علاقمندی داره که در پارلمان نقش داشت. در این تو شرایط وقتی شما وارد میشین و میخواین از مردم نمایندگی بکنین، ما آمدیم و اینمی طلسم شکستاندیم. دیگر برای یک کسی که 25 سال سن داره هیچ ترس باقی نمیمانه که در برابر کسی که سالها در این مملکت 30 سال رهبری کرده. 30 سال یک آدم رهبر این مملکت بوده، 25 سال است وقتی استاد میشه. برای اولین بار ما در پارلمان مورد لطکوب قرار گرفتیم، حمله شد بالای ما. برای اولین بار وقتی ما به ارگ ریاست جمهوری رفتیم، ما هیچ فراموش نمیکنم که وقتی همه نماینده ها رفتن، رئیس جمهور قبلی جناب آقای کرزی تمایل برای افتتاح پارلمان نداشت. 5 نفر سخنرانی میکرد و گفتن که باید حرفهای بگیم که از آدرس یک نماینده مردم، حرفهای جدی. وقتی اونجا رفتیم همگی نانشان تیار شد و نان خوردن و بالاخره همین صمیمیت ها وقتی دوباره استاد شدن در برابر رئیس جمهور صحبت میکردن که رئیس جمهور جلالت مآب شد و باعث افتخار شد استادن در کنارش، ما واقعا در خود تکان خوردم که نمی آیا ابو آدمایی است که بیرون میگفتن ما میریم حرف این شکلی میزنیم، این چیزی طور خورد و خمیر شدن. به همون دلیل وقتی من سخنران پنجم بودم، یادم نمیره، 5 نفر صحبت میکرد، هر چند وقتی 4 نفر صحبت کرد، چون سنم خورد بودیم گفته بس از دیگه 4 نفر صحبت کرده. ما گفتم نه، ما حرف گفتن داریم، اول تفاهم باید میشد که باید صحبت کنیم. وقتی ما گپای گفتم که زیاد برای رئیس جمهور خوشایند نبود، اولین چیزی که برای من شروع کردن که باید ما از پارلمان خارج شوم سن من، یعنی نه کس نامد ظرفیت علمی را، دانش مرا که آیا این فهم داره، دانش ایره داره که وکیل باشه گپاره. اولین نکته که فشار دادنی بود که سنی خورده است و مرا گفتن که شاید حدود 20 چند سال داشته باشی ولی 25 ساله نیستی. حتی در پشت خانه ما مکتوب طب عدلی آمد برای اینکه ما باید برم و تحقیقات بتم که سن ما چند سال است. دیگه برای کسی که در اون سن قرار داره که ما دیگه بالاخره رفتیم، مال سن سال ما گذشته، ولی اگر کدام کسی دیگه 25 سال باشه و علاقمند پارلمان باشه، اونو چالش نیست. برای اینکه آل را باز شد، فهمیده شد که اینجا میتونه این مردم کار بکنن. به او خاطر ما بسیار امیدوار هستم. امیدوار به این هستم که نتایج امیدواری را ما در شورای ولایتی در برخی جاها دیدم که جوانا فرصت پیدا کردن تا راه پیدا کنن و مطمئن باشین که اگر پارلمان ترکیب
درونیش تغییر بکنه. یعنی مسائل زیاد است که میتونه پارلمان تغییر بده، از جمله ای که نظام پارلمان باید حزبی شود. یعنی تا زمانی که پارلمان به گونه انفرادی باشه، ما در پارلمان 249 نفر داریم، 249 حزب سیاسی است، در حالی که ما 2 تا حرف متفاوت برای گفتن نداریم، ولی 249 نفر علاقمند است که 249 گپ 249 بار تکرار کنه. اگر پارلمان میخواد موثر باشه، کارآمد باشه، سیستم حزبی باید تقویت شود، احزاب پا بگیره، جا بگیره، تا از آدرس احزاب بتونیم چند تا حرف متفاوت ولی محکم که پشت سر چند نماینده باشه. البته من میفهم که اشاره میکنی خودت، یعنی کم کم گپ بزنم، ولی اینا چیزایی است که ضرورت است که ما باید در موردش کم تفصیل بدم. خواهش میکنم. در این وقت نوبت میرسه به سوالای شما. لطفاً اگر دستتان بلند کنید. با تشکر محترم. اسم مجیب الرحمن است، محصل 15 طب. سوالی که متوجه شما میشه یکی سوالی که متوجه شما میشه یکی است، به طور خلاص شما شرایط انتخاب نماینده را به ما معرفی بکنین، و دوم وضعیت پارلمان در آینده چطور است، با وجودی که مثلا ما فعلا 50-50 هم ریاست جمهوری رئیس جمهور صاحب و هم رئیس اجرایی هست، آیا در آینده پارلمان به اصطلاح رو به بهبود است یا به تناقض؟ تشکر. بسیار تشکر از سوالتان. البته در مکانیزم تازه‌ای که بر اساس قانون انتخابات در نظر گرفته شده، شرایط نامزد شدن، داشتن تابعیت افغانستان، سن 25 سالگی و حالا چیزی که برش اضافه شده داشتن مدرک تحصیلی است. بسیار آسان و جزئیات بیشترش است که اگر شما به قانون انتخابات مراجعه کنین که پیش از ورود به فهرست ثبت نام شما ضرورت دارین که چند هزار، 1000 کارت جمع‌آوری بکنین، کارت رای دهندگان را که به عنوان نشان بدین که این حمایت در پشت ما وجود داره، برای کمیسیون تسلیم میکنین. تمام. یک مقدار پول هم که 35000 افغانی است، ایرم تحویل میتین و وارد مبارزات انتخاباتی میشین که توکل به خدا. اما در بحث تقسیم قدرت و تشکیل حکومت وحدت ملی که تا چه حد انتخابات بعدی پارلمانی را متاثر خواهد ساخت، سوالات کلانی وجود دارد. تا هنوز ما تا امروز که برای شما صحبت میکنیم بسیار با جرأت و جسارتی که برای ما چندین هزار نفر این حق دادن که امروز استاد شوم در برابرتان صحبت میکنم، ولی این جرأت و این جسارت پس از اول سرطان دیگه در پاهای ما و نه در دست ما و نه در زبان ما وجود داره، برای اینکه مطابق اصول ما نماینده مردم برای یک دور تقنینی هستیم و قانون اساسی دور تقنینی را روشن کرده که اول سرطان سال 5 کار مجلس به پایان میرسه. اما اونطوری که دیده میشه حکومت اراده برای برگزاری انتخابات نداره و من هم موافق هستم که انتخابات با چنین شرایط برگزار نشه، برای اینکه تکرار یک افتضاح چرا ما بخوایم بار بار این تکرار شود. ولی متاسفانه کمکاری و سهلنگاری شاید هم عمدی وجود داره که نمیخواهند کارهایی که میتونست مقدمات و سازوکارهای انتخاباتی چیده شود که ما بتونیم انتخابات پارلمانی را در زمانش و یا حداقل 1 یا 2 ماه به تعویق بندازیم. اما اونطوری که حال دیده میشه شناسنامه‌های برقی هنوز توزیع نشده و رفتن به پای صندوق رای و رفتن به برگزاری انتخابات بدون توزیع شناسنامه‌های برقی به هیچ عنوان به نفع مردم افغانستان نیست، برای اینکه هر کس مالک حالا بگیم چند هزار رای است. در خانه‌های مردم بسته‌های کارت رایدی وجود دارد. در یک چنین شرایط هیچ مفید نیست برای مردم افغانستان که بار دیگه بریم و صندوق‌ها پرکاری شود. بنابراین انتخابات باید با مکانیزم و سازوکارهای جدید برگزار شود. من مطمئن هستم که اگر شناسنامه‌های برقی توزیع شود، اگر 2 گروه و یا تیم انتخاباتی هر قدر بخواین افراد دلخواهشان بیارن و یا تلاش کنن که انتخابات به گونه دلخواهشان مدیریت کنن، افراد دیگه از صندوق‌ها بیرون خواهد شد، برای اینکه شهروندان افغانستان حق داشتن یک رای و هم سری را دارند. شما وقتی پشت صندوق رای میرین
خودتان تصمیم میگیرین که برای کی رای بدین و اگر این رای گیری به گونه برابر و مساویانه در همه افغانستان هر شهروند اگر در کابل است، در قندهار است، در بدخشان است، در کاپیسا است، همگی برابر حق داشته باشن، هیچ نگرانی باقی نمیمانه که مردم کارشان نمیکنن و نتیجه کارم چیزی میشه که مردم میخوان. ولی اگر شناسنامه‌های برقی توزیع نشه و سازوکارهای انتخاباتی و مکانیزم فعلی تغییر نخوره و دست نخورده باقی بمانه، اصلا رفتن به پای صندوق رای و رفتن به انتخابات لازمی نیست. اما این که سرنوشت آینده پارلمان فعلی چی میشه، شاید اگر در سوال دیگه بود که جواب بدم چرا زیاد نشه. در رابطه با تقسیم بندی مجلس نمایندگان شما اشاره کردین و دو ثلثش کسان قلدرایی خواندین که به نحوی یا پول داشتن یا وابستگی سیاسی داشتن. یک ثلثش شما افراد پاک و کسایی که هیچ وابستگی سیاسی و پولهای بادآورده را نداشتن گفتن که راه پیدا کردن به مجلس. اولا در مورد دو ثلث خب تعداد زیاد میشه در مجلس و بدون شک نقش تعیین کننده را میتونن در مجلس داشته باشن. کوتاهی ها و مشکلاتی که در مجلس با وجود آمد و شما در جریان هستید که مجلس در بسیاری موارد نتونستن چون که باید عمل میکرد عمل کردن نتونستن و بیشتر مشغول زدمندی خود داخل مجلس شد و حتی در بسیاری موارد صلاحیت ها و وظایفش نقض شد و نشد که انجام بدن. حتی نظارت دقیق بر کارکردهای حکومت نداشتن. یعنی میخوام بگویم که مجلس رانده شده بود از نظام در تا یک حدی که حتی بعضی از نمایندگان مجلس همکارای شما در بسیاری از رسانه‌ها اظهار سرخوردگی کردن و گفتن که ما حتی در بسیاری جا خجالت میکشیم که مثلا بخوایم بگوییم که از مردم نمایندگی میکنیم چون این همه مشکلات برمیگشت با مجلس. حالا در پایان شما اشاره کردین که حکومت خیلی نقش داشت و عوامل نفوذی باعث شد که مجلس خراب کنه. این دو ثلث واقعا عامل بدبختی‌های مجلس بود یا که حکومت؟ یک موضوع. اما طور که من در ابتدا اشاره کردم شما به عنوان یکی از جوانان نخبه و بهترین بودین، در بسیاری موارد ما شاهد بودیم که شما در زمان رای دهی کارتتان یا باطل کردین یا در حضور رسانه‌ها چلیپا کردین. فکر نمیکنین که خلاف توقع مردم بوده باشه؟ ممکن بسیاری ها حکومت وحدت ملی را از سر ناگزیری رای دادن و چشم امیدشان به شما بود که نباید چنین روی کرده یا کاری انجام دادین. پرسش سوم، آیا مشروعیت مجلس پس از سرطان چه خواهد شد؟ شما اشاره کردین مشکلات میتونه به وجود بیاید، مشروعیتش چه خواهد شد؟ تشکر. بسیار تشکر. همچنان احترام متقابل از من، قلباً شما را دوست دارم. در رابطه با شاید بیان ما یک مقدار درست نتونسته باشم رسانده باشم که همین بزرگوارایی که برشان فهرست ردیف کردیم شمارشان از دو ثلث میگذره، برای که اگر ما یک ثلث افراد متعهد و پاک و صادق می داشتیم باور کنین وضعیت متفاوت می بود. ولی اینا به شکل پارلمان دم گروگان اما افراد گرفته شد و به همون دلیل موثریتش یک بخش کار که پارلمان پایش در گل بند ماند بود. بخش دیگه نفوذ بیش از حد حکومت. امی افراد وقتی تمایل به سودجویی دارن، حکومت هم تمایل برای جلب امین نوع افراد داره، نمیخواد سرمایه گذاری کنه، برای که میدونم ما برش قابل دسترس نیستم. بناهن به مو آدرس های مراجعه میکنه که منفذهای ورودی هستن. یعنی ضعف و کاستی اصلی در خود مجلس بود، چرا این منفذها از جانب مجلس باز شد و حکومت این جرأت داد که وارد شود به این بحثا. در این مورد بدون شک. اما یک چیز دیگه هم که پیشتر میخواستم اشاره بکنم، وجود و حضور افرادی که در مسند قانونگذاری نشستن ولی دارای تحصیلات عالی نیستن و تجارب علمی و اکادمی، همه به گونه با یک مشغولیت هایی بوده ولی اینا تجارب در کار قانونگذاری نداشتن و یکی از مسائلی که در عرصه قانونگذاری مجلس با مشکل مواجه کرد ای بوده. اما چیزی که ما خدا شاهد است که بسیار دلم میخواست که یک فرصت پیدا شود که در این مورد توضیح بدم که خودت پرسان کردی. بسیار تشکر. ما پس از روزی که چلیپا کشیدم برای ورقهای رایدی میخواستم برم به تلویزیون و توضیح بدم، ولی شما میفهمین که حال دیگه ما در حد نیستیم که مثلا کسی را بگیم که ما را دعوت کو که ما حرف برای گفتن داریم و در مجلس هم شما رو وقت هیچ فرصت نمیتن
و می زمان مساعد نشد و من دیرتر شد که من ایره ببین. هر روز در مجلس این اتهام وارد است که این مجلس پول میگیره. بالاخره وقتی در این اتاق وارد میشین فهمیده میشه که از کجا میاییم، از دروازه. ما در طول 4 سال 3 سال پس از سال سوم تصمیم گرفتم که کارا بکنم. پس از 3 سال من نتیجه گیری ما در مجلسی بود که یکی از منفذهای ورودی فساد مالی در مجلس روزی است که وزرا به پارلمان معرفی میشن و وزیر محتاجی میشه که پشتخانی وکیل به و اینمی حرف هایی که تا 4 میلیون دلار هم شنیدین، اینمی پول ها در اینمی روزها پایین بالا میشه. بنده مثل اینمی لباس سفید هستم و در اینمی معاملات پولی در همین مدت زمان شرکت نداشتم، اما بارها وقتی نزد مردم رفتم، مردم مرا مخاطب قرار داد که ما چی بفهمیم که خودت متفاوت هستی و چی بفهم پول نگرفتی. هیچ نوع سند برای که ما شامل اونمون روند پولگیری هستم نداشتم. این واقعیت است، چرا که همه رفتن پشت صندوق رای دادن و من هم رفتم پشت صندوق رای دادم. پس از سال سوم ما در مجلس علنی وقت گرفتیم و اعلان کردم که ما دیگر در رایگیری های سری شرکت نمیکنم، چون فسادی که مجلس از زیر سایه گرفته در رایگیری سری است و این رایگیری به گونه است که مثلا ما آمدیم از ارزش های مثل دموکراسی، حقوق بشر، آزادی بیان دفاع میکنم، ولی دارونمو پشت صندوق برای کسی که بزرگترین دشمن دموکراسی است میره امی آدم رای میده. اولی که این حق نظارت مردم از پارلمان میگیره. مردم باید بفهمن که من به فلان وزیر چرا رای دادم و چرا رای ندادم و این بسیار مهم است، برای که این رای را که ما اونجا به پای صندوق میریزیم رای من نیست. شماها همه حق دارین دی و باید خودت بفهمی که من به کی رای میدم. ما پیشنهاد کردیم که رایگیری باید علنی شود، بخصوص برای وزرا. کس پیشنهاد ما را قبول نکرد. در رای سری فساد است، تبعیض است، بسیار روشن، برای که نمیفهمه که کی کار را کرد، ولی یک مجموعه کلان تصمیم میگیرن که فلان کار را باید بکنیم. ما نخواستیم که دیگر نام ما در کنار همین نام ها بیه و امون روزم که ما خط کردیم روند رای سری را رد کرد، چون رئیس مجلس هم اگه متوجه باشین مرا گفت که همین خلاف قانون است که میکنی، چون من قبل از این به مجلس پیشنهاد دادم که رایگیری علنی شود و یکی از پیشنهادات ماست برای که خشک و تر نباید بسوزه و این بسیار فرصت خوب مساعد میکنه که اینمی دستبندی ها برای مردم روشن شود که کی به کدام ارزش به کی رای میده. مخالفت ما با افراد نه به عنوان فرد بوده. ما با هیچ یک از افرادی که معرفی شدن مخالفت نداشتیم. وقتی اگر اونجا جایی بود که شما اگر میخواین کسی را رد کنین، 2 جای است، یا تک مارک میکنین یا پایین. ما ورق باطل کردیم. معنی باطل کردن ورق یعنی در رایگیری سری دیگر شرکت نمیکنیم و این تعهد ما پابرجاست که ما نباید در رایگیری‌های سری شرکت کنیم، نباید پنهانکاری‌ها را تشویق و حمایت کنیم برای که فرصت برای مردم داده شود. متاسفانه بسیار برداشت به گونه متفاوت شده بود. همه مرا گفتن که کار بچگانه کردی، انتظار از تو این نبود و چرا این کار کردی، همگی چرا رد کردی، آیا افراد نبود؟ ما باور دارم که در همون فهرست کسان زیادی بود، ولی همون افراد نامدن به دلیل همین نگرانی که ما داشتم، به دلیل از اینکه او پول نداشت که مصرف کنه. او یک پشتیبانی کلان سیاسی در پشتش به معنای واقعی وجود نداشت. بنابراین او آدما ماندن و کسایی که پول مصرف کردن و فساد کردن آمدن. بنا به همین دلیل بود که خوب شدی فرصت مساعد شد که ما حداقل برای جمع دوستا توضیح بدم که او چلیپا نه مخالفت با افراد بلکه مخالفت با رأی سری بوده و ما رأی سری را در جمع کلانتر برای مردم مناسب میدانیم، چون میتونن فشارهای سیاسی وجود دارد، تنظیمی، گروهی، قومی، میتونن سری رأی بدن. ولی وقتی از آدرس نمایندگی از مردم کار میکنه، اگر این رأی گیری ها علنی شود، شما باور کنین که بسیار چیزا تغییر میکنه در پارلمان. بسیار مسائل است که منبع فسادش رأی سری در پارلمان است. وزیر میرن استیضا میکنن، میای امضا را جمع میکنه، چند امضا جمع آوری میشه، برای وزیر میگه که اگر استیضا ورقش آماده است، اگر فلان کار را نکردی استیضایت میکنم. ولی اگر اینمی مسئله علنی باشه که رأی اعتماد برای وزیر علنی و غیر علنی سری، مردم میفهمه که
این وزیر چی مشکل داشت؟ این همراه چند آدم مشکل داشت؟ چرا این برکنار کردین و یا چرا رای دادین؟ دلیل عمده‌ای بود. در مورد دوام کار مجلس با یک پرسش کلان مواجه است. شخصا خود ما پیشنهاد کردیم که این علنی باز با رسانه هم اعلان میکنیم که ما موافق هستیم که در اول سرطان سال 5 پارلمان کارش پایان پیدا کنه و نباید ما بر اساس فرمان رئیس جمهور بیاییم، برای که وقتی شما مطابق فرمان میایین از هر آدرس و نشانی که آمدین مأمور عموم میشین. نمایندگان مجلس تبدیل به مأمورین حکومت و مجلس افغانستان تبدیل به وزارت 26 میشه. با این دلیل من فکر میکنم که فرصت بسیار خوب هم است که یک بار یک غربالکاری شود. فرصت بسیار خوب برای است که زمینه مساعد و مساویانه برای همم داده شود، به معنایی که من اگر نمایندی بر حال مجلس هستم امتیازات وکالت دارم، برای قماندان تلفن کنم گپ ما میگیره، برای رئیس تلفن کنم میگیره، ولی خودت اگر نمایندی مجلس میخوای شوی کسی است که هیچ کس نمیشناسید، حرفت هم نمیگیره. این رقابت ناعادلانه است و نابرابر است. فرصت خوب است که مجلس در زمانی که کارش به پایان میرسد دروازش بسته شود و رقابت برابر و مساویانه برای همه داده شود. هر کی برنده شد برای انتخابات از آدرس مردم. این طرح بوده که ما پیشنهاد کردیم. هرچند نماینده‌هایی هستند که استدلال میکنن که کار مجلس در اول جوزای سال 5 پس از انتخابات، وقتی قانونگذار قید پس از انتخابات آورده، معنیش است که تا زمانی که انتخابات نشه مجلس فعلی دوام پیدا کنه، مثل او بدعت هایی که قبلا گذاشته شد در انتخابات ریاست جمهوری، در انتخابات قبلی پارلمانی. این مسائل وجود داره، ولی ما از کسانی هستیم که طرفدار هستیم که در روزی که قانون صلاحیت های ما را میگیره باید همه چیزش تسلیم بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت دوستا و جناب آقای سایواش. آقای سایواش میخواستم نظرتان در مورد وجود گروپ های در پارلمان که حالا میخواین نمی قدرت پارلمان به انحصار بگیرن، مثل وجود گروپ به نام صلح کاروان و گروپ سبا. موقف شما در این مورد چی است؟ دیدگاه دانایی خلاف پرنسیپ پارلمان است یا خیر؟ و سوال دوم این بود که چی چیز باعث میشه که امیر رای علنی صورت نگیره در پارلمان؟ چی چیز مانع رای علنی در پارلمان میشه؟ و بخش سوم سوال من است که آیا اگر دوباره شما توسط یک فرمانی که قبلا خودتون گفتین از طرف رئیس جمهور رسما پارلمانی که دوره بعدیش اعلان شود، حاضر هستین از سمتتون کنار برین؟ قسمی که خودتون گفتین. شکر. در رابطه با گروپ های پارلمانی، در اصول وظایف داخلی یا مکارشوی که ما در مجلس داریم روشن شده که اعضا میتونن گروپ های پارلمانی را تشکیل بدن، ولی مبنای کارشان باید منافع مملکت باشه و بهبود کار در درون پارلمان یا در مجموع در نظام. اما گروپ هایی که شما نام گرفتین، ما میخوایم خلاصه تر بگوییم که کبوتر با کبوتر، باز با باز، بیشتر بر اساس منافع و سودجویی هاست و همون 4 دسته که من دسته‌بندی کردم چون یک شمار بسیار قابل توجه است، همه یکدیگر را پیدا میکنن، این گروپ ها تشکیل میشن و در بعض موارد امتیازگیری ها هم میکنن و در گذشته هم چون این کار قطعا صورت گرفته. چی چیز باعث میشه که مجلس رای علنی را نپذیره؟ عمده ترین دلیل تکرار قضیه خانم فرخنده است. رفت و خواست که دکان یک دکاندار را بسته کنه، دکاندار همه را برش خستان و سرانجامش سوختاندش. رای سری در مجلس دکان است و وقتی شما میخیزین و میگین که دکان بسته شوه، معنیش است که شما منافع بعضی ها را با خطر مواجه میکنین. حتی بعضی ها تحمل شنیدن این کلمه را ندارن که رای علنی باشه. معامله پولی است، مسائل زدوبندهای سیاسی است و 1001 گپ دیگه و جسارت و جرأت نمایندگی از مردم واقعا وجود نداره. شما میبینین که کسانی هست در مجلس که بیباک هر چی باشه میگه، هزینه هم داره. طور هم نیست که بعضی ها فکر میکنه که این نماینده مجلس شدی بالاخره هر چی میتونی بگویی. همین نظام که تا اینمی گلو در فساد غرق است، اگر چند تا حرفای میشنوه که به مزاجش خوش نمیخوره، ایره در صدد خاموش کردن این گلوها هست. اما طور هم نیست که آدم حرف بزنه و هیچ هزینه برش نپردازه، ولی مقاومت و ایستادگی در برابر این نابسامانی ها هزینه داره و این جرأت و جسارت میطلبه. و من خواهش میکنم از کسایی که علاقمندی آمدن به پارلمان داشته باشن،
پارلمان نه پول ضرورت داره، نه حمایت رهبر سیاسی ضرورت داره، نه هیچ. فقط توکل به خدا و جسارت و جرأتی که از مردم بتونید دفاع کنید. در پارلمان ما رفتیم که از حق مردم دفاع کنیم. بسیار وقت است که به مو خاطر خون ما به جوش میاد که ما که آمدیم که از مردم حقش بگیریم، برشان بسپاریم. گاهی وقت حق خود ما را میخواین اونجا بگیرن و گلوی ما را خفه بکنن. به او دلیل رای سری زمینی فساد مساعد کرده و او فسادی که در موردش صحبت میشه مشت زدن در هوا نیست، او چیز وجود داره و این رای میتونه او رو روشن کنه. مثلا اگر یک وزیر امروز به عنوان وزیر تعیین میشه، اگر کارت ما سبز است و ما یک ماه بعد کدام کار به میل من نکرده دوباره میخوایمش و استیضا و رد میکنمش، باید در برابر مردم پاسخگو باشم که چرا فلان آدم با یک روز آمد و با یک روز رد شد. ما نمونه های عینی طور هم نیست که اوایی در این مورد صحبت کنیم. بحث استیضای بسم الله خان از وزارت امور داخله، در یک ماه وزیر امور داخله سلب صلاحیت میشه، ماه دیگه در وزارت امور دفاعی یا وزارت دفاعی ملی مقرر میشه. چه معجزه‌ای در کار بود؟ آدم ظرفیت کاری ظرفیت کاری، یک بار رای میاره 100 و چند رای رد، رای تاییدش میشه 195 رای. اینی نشان میده که یک کاسه زیر نیم کاسه است، ولی چون رای سری بود هیچ کس نفهمید که کی رد کرد و کی تایید کرد. و او خاطر این بسیار کمک میکنه که ما تو از افکار عامه کمک میخوایم برای که حمایت شوه این نظریه که ما تا جایی که میتونیم، البته هر کی با استدلال های خودش اگر فکر میکنه که می منطقی است کمک شوه ما بتونیم یک کمپاین کلانتر رو اندازی بکنیم که از بیرون فشار وارد شوه. هرچند مجلس کارش تمام است، مجلس بعدی که به وجود میاد یعنی یکی از راههای پاسخگو کردن نمایندگان رای علنی است. در مورد این که ما کارم آیا ما انجام میتونم کارم، یعنی ما تعهد کردیم که در روزی که کارم به پایان برسه تمامی امتیازاتی که به عنوان نماینده مجلس نزد ما است، از جمله کارت وکالت پارلمان، برده و به دروازه پارلمان تسلیمش میکنم. هیچ امتیازش استفاده نخواد کردم. ولی اگر دروازه پارلمان، یک سوال که ما با او مواجه هستیم است که اگر دروازه پارلمان باز باشه و او کرسی ما خالی باشه، با این چگونه باید برخورد بکنیم؟ این یک بحث حقوقی است. تا جایی که بحث امتیازات وکالت است همیشه برش میسپاریم، ولی تا جایی که نشانی مردم پرنگه کردن است، این سوال جداگانه است که در موردش باید با مردم مشورت شود. چرا ما در یک مسند و یک نهاد نیستیم که یک آدم مرا مقرر کرده باشه که ما دوباره استعفا بکنم. بنابراین در یک چنین موارد کلان وقتی مواجه میشیم حتما راههای نظرسنجی و پرسش از مردم وجود داره که دوامش چی بکنیم. ولی امتیازش، حتی امتیاز داشتن کارت موتر که نداشتیم از اولم، کارت هویتش هم دوباره میبریم و تسلیم میکنیم با شمول پاسپورت و همه چیزش. تشکر بسیار زیاد. ما به نمایندگی از مرکز خبرنگاری و تحقیقی پک از اشتراک شما در این محفل بسیار زیاد تشکر میکنیم. توفیق کوچک از طرف خواهش میکنم، بزرگوار هستیم. خدا کنه مورد بسیار تشکر، سلامت باشید. بسیار زیاد تشکر از شما.